این مؤمنه کیه؟ اون همونیه که روحام میخواد باهاش ازدواج کنه. میخواد ازدواج کنه؟ آه. مراسمشون کیه؟ هیچ وقت. هیچ وقت؟ این زندگی روحام، مشکل تو چیه؟ اون اتفاقی که چند دقیقه پیش افتاد جواب این مخالفتت نبود؟ خفش رو جبار. این یکی میتونه مشکل من باشه، اما مشکل تو هیچ وقت نمیتونه باشه. برای همین لطفاً این طرز فکر و ذهنیت احمقانه رو نخواه رو من پیاده کنی. عزیزم، من فقط ازت پرسیدم چرا ناراحت میشی؟ مؤمنه و خانوادش قبلا تو خونه ما زندگی میکردن. مشخصه که مامان نمیخواد اون عروسش بشه. الانم این مشکل به وجود اومده. عجب، همه جونم کارهای خیر میکرد و نمیدونستیم. اونم تا این حد. خیلی شگفت زده شدم.